امروز میخوام از تجربه استابلایز کردن تصاویر، اونم بدون گیمبال، صحبت کنم. دوربین امروز من FX3 هست، دوربینی که اطلاعات جیروسکوپ رو ذخیره میکنه، مثل ZV-E1، ZV-E10، آلفا 6700، آلفا 7 مارک 4، اینا اطلاعات جیروسکوپ رو ذخیره میکنه. و من قبلا یه نرم افزار توضیح دادم که میتونه تصاویر رو بعد از تصویر گرفتن، بعد از ضبط شدن، استابلایز کنه، که برای خود سونیه، اسمش کاتالیز بروز بود. ولی امروز میخوایم با یک نرم افزار جدید آشنا بشیم. البته قدیم استفاده میشده، ولی برای دوربینای ما الان جدیده. شاید رو FPV استفاده میشده. من میخوام کاربرد این رو امروز بهتون بگم. ما با دو تا لنز امروز تست میکنیم، یکی لنز 20 میلیمتر، یکی لنز 80 میلیمتر، که تفاوت زیادی با هم دیگه دارن. این دو تا لنز رو میبندیم روی دوربین، روی دست فیلم میگیریم، سعی میکنیم تکونای دستمون کمتر باشه، حالتهای مختلفی هم فیلم میگیریم، حالت نشستن مدل، حالت راه رفتن و دویدن مدل هم با هم دیگه تست میکنیم که ببینیم به چه صورت میتونیم تصویر بگیریم، هم با لنز 20 و ببریمش تو کامپیوتر استابلایزش کنیم با این نرم افزار، و هم با لنز 80 که احتمالاً تکونای خیلی زیادی خواهیم داشت. بریم. برای این کار حتما IBIS یا همون این بادی ایمیج استابلایزرتون باید خاموش باشه روی دوربین. من اینو آف میکنم. خب و سرعت شاترتونم باید کمی بیشتر از حالت معمول باشه. من اینجا سرعت شاتر رو روی 120 به طور مثال 125 میذارم و با لوردهی معمولی دارم کار میکنم. 125 یه مقداری هم افمو بالا میبرم، ولی دو تا نکته داره. سرعت شاترتون از حالت معمول باید بیشتر باشه، چون تو ضربه ها ممکنه یه حالت بلری ایجاد بشه. از اون برم گفتم IBIS دوربینتون باید خاموش باشه تا تو نرم افزار بتونید استابلایز کنید. بریم سراغ آموزش، ببینیم چطور میشه این تصویر رو استابلایز کرد، تصویری پر از تکون رو. ما اینجا یک برنامه اوپن سورس داریم به نام جایرو فلو که همونجوری که گفتم اوپن سورسه و رایگان هست. هم نه به صورت جداگانه میتونید نصبش کنید، هم میتونید به صورت پلاگین نصبش کنید. دوربین هایی که دارن با این جایرو فلو کار میکنن رو ببینید، گوپرو هست، سونی هست، این 360 هست، دی جی آی هست، ماجیک بلک ماجیک هست و حتی رد هم هست. پس خیلی از دوربینا دارن با این جایروفلو کار میکنن، در واقع جایروفلو با خیلی از این دوربینا داره کار میکنه. و همونجور که گفتم برای نصب شما هم میتونید به صورت جداگانه نصب کنید. ببینید الان به صورت جداگانه نصب میشه. هم میتونید به صورت پلاگین روی فقط و فقط فعلا داوینچی نصب کنید. فقط و فقط فعلا داوینچی، یعنی این تاریخی ویدیو داره ضبط میشه. ولی در واقع این پلاگینی که روی داوینچی نصب میشه یک پل ارتباطیه با نرم افزار اصلی و به صورت مستقل خودش کار نمیکنه. پس هر دو رو باید نصب کنید، یعنی هم نرم افزار اصلی هم پلاگینی که روی داوینچی نصب میشه. خب اینم از این. مثل اینکه فاینال کات پرو هم داده، تول باکسش رو توی فاینال کات پرو هم داده، ولی فعلا روی داوینچی، رو پریمیر هنوز نداده. خب این از جایرو فلو دانلودش کنید و نصبش کنید. بریم سراغ نرم افزار. من چون دارم از داوینچی استفاده میکنم، هنوز برای پریمیر نداده. اگر میخواین برای پریمیر استفاده کنید، باید بیاید تو خود نرم افزار جایرو فلو که دانلودش کردید، به صورت مستقل لودش کنید تو نرم افزار، تکوناشو بگیرید، لرزشش رو بگیرید و خروجی بگیرید و از اون خروجی استفاده کنید. همون کاری که بچهای FPV انجام میدن، در واقع نرم افزار رو به صورت جداگونه دارن،
تصویر رو این تو لود میکنن، لرزشگیری میکنن و خروجی میگیرن و تصویر به تصویر باید همین کارو بکنن. مثل همون کاری که ما توی کاتالیز بروز انجام میدادیم، تصویر لود میکردیم، لرزشگیری میکردیم، خروجی میگرفتیم و از اون تصویر خروجی میمادیم استفاده میکردیم. ولی خب این پلاگینی که الان روی داوینچی نصب شده یه ذره کار ما رو راحت میکنه. ببینید یه ذره اینجا شاید براتون یه ذره سخت باشه یا کسی که داوینچی کار نکردن، فقط میخوام ببینید اگر کسی که اصلا این که داوینچی رو کار نکردن میتونه خیلی بهتون کمک کنه که اصلا سمت داوینچی برید. ببینید الان یه تصویر لرزش پر از لرزش اینجا دارم، استاپش میکنم، میام تو تب فیوژن، اینجا میام شیفت با اسپیس رو میزنم تا دستوراتی که برای این نود هست رو اجرا کنم. ببینید من جایروفلو رو نصب کردم توی این در واقع پلاگین ها. اینجا اگه چیزی ندارم میام جایروفلو رو سرچ میکنم برام میاره. خب ببینید نود بیسه این در واقع تب فیوژن نود بیسه، میاد بر اساس نود شما دستور بهش میدید و دستور رو اجرا میکنه. این یه ذره با اون دنیای لایر بیسه پریمیر و افتر افکت متفاوته، ولی خیلی چیز عجیب غریبی نیست. آقا این دستور رو بیار روی این تصویر، همین این از این ادش میکنم من اینجا. وقتی ادش کردم خیلی راحت، میخوام نحوه کار رو بهتون نشون بدم. میگم این تصویر رو لود کن، میگه باشه لودش کردم. میگم حالا برو توی جایروفلو اوپنش کن، در واقع همون جایروفلو که به صورت مستقل نصبش کردم. ببینید باز نکرد چون نرم افزار باز بود، من نرم افزار کامل میبندم. دوباره میگم اوپن این جایروفلو، وقتی بازش میکنه ویدیو رو هم باهاش باز میکنه. نکته خیلی مهم اینجاست. اینجا خودش گفته آقا لنزت 20 میلیمتر، ویدیوت اینه، به این صورت 10 بیته. ولی اینجا باز باید شما پروفایل لنزتون رو مشخص کنید، بگی آقا مثلا من میگم با افیکس 3 گرفتم با لنز 20 میلیمتر. ببینید تو گزینه ها چی داریم. ببینید اینو من دارم افیکس 3 4K 16:9 20 میلیمتر. حالا من 50 فریم نگرفتم، 30 فریم گرفتم به طور مثال، همینقدر کافیه که حالا فریم اونم یکی نبود نبود. اینو میزنم، وقتی اینو بزنم دیگه من میتونم یک تصویر کاملا استابلایز ببینم. این نمودارا رو میبینید اینجا را، یکی نمودار یای، یکی نمودار پیچه، یکی نمودار روله و زدم که زومینگه. هر کدوم از اینا رنگ خودشونو داره. ببینید و میگه کجاها خطاتون بیشتر بوده. به طور مثال اینجا من تو یا مثلا نمودار یا خطای زیادی داشتم، قرمز رو میبینید، دوباره اینجا خطای زیادی داشتم. ولی به هر حال میتونم اینو آوت براش تعیین کنم، بگم این اینجا مثلا که حرکتام تموم میشه، به طور مثال اینجا آوت. خب میتونید اینو آوت هم، اینو آوت به چه دردی میخوره؟ اگه مثلا سر انتها و ابتدای کارتون خیلی تکون داشتید دیگه کراپ خیلی نمیکنه، کرابو در اندازه میکنه. حالا هم من میتونم در واقع اگه نرم افزار رو جداگانه نصب کرده بودم میتونم اکسپورت کنم و یک ویدیو دیگه اکسپورت کنم. ولی اینجا این فلش رو میزنم، میگم آقا یک دیتای جیروسکوپ برای من ذخیره کن. ببینید در واقع اکسپورت پروژکت فایل including gyro beta data، اینو میزنم، اون فایل ساخته شد. ببینید یه همچین دیتایی میسازه به اسم خود فایل، یه همچین دیتایی میسازه به نام gyro flow، یه دیتای اضافی میاره براتون. فایلی که ساخته شد برمیگردم خود داوینچی، مجدد دکمه لود رو میزنم، لود میشه و حالا میتونم پلی کنم و ببینم که چقدر نرم شده تصویرم. حالا یک تفاوتی که این نرم افزار در واقع جایروفلو با نرم افزار کاتالیز بروز داره اینجاست. یه سری تنظیمات من حتی اینجا هم دارم، یعنی من غیر از این که تو خود جایروفلو تنظیمات خاص خودم رو داشتم که میتونم بگم آقا زوم اسپیدش چقدر باشه، هوریزونتال و لاکو میتونم بگم در واقع چقدر نرم باشه، اینجا توی داوینچی هم اینا رو دارم. و نکته بسیار بسیار مهم اینجاست. ببینید من با اسموت تست میتونم بگم آقا انقدر تصویرم نمیخوام اسموت باشه، میخوام مشخص باشه رو دست گرفتم یه ذره، به طور مثال مثلا میخوام معلوم باشه یه ذره رو دسته ولی خیلی هم مثلا تکون نداره. ببینید این قشنگ یه جورایی داره نشون میده رو دسته تکونم نداره، ولی میتونم اسموت تست رو زیاد کنم اصلا معلوم نباشه روی دست دارم فیلم میگیرم. ببینید
خب به این صورت میتونم این کارو انجام بدم، در حالی که توی کاتالیز بروز این کارو نمیتونستم انجام بدم. میگفت یا استابلایز یا استابلایز نیست، یکی از این دو حالته. ولی این حالت بینم داره، میگه خیلی کم استابلایز بشه و معلومم باشه رو دست دارم فیلم میگیرم، این برام جذاب‌تره. ببینید این افکتو به ما میده و این چیزیه که الان ما میتونیم استفاده کنیم. نکته بعدش اینه که کاملا میتونم خط افق رو قفل کنم. ببینید میام توی این قسمت و هوریزونتال لوکو زدم. اگه نظرم ببینید چه اتفاقی میفته، پلی میکنم، یه ذره خط افق چپ و راست میشه، در واقع میچرخه. ولی اینجا رو ببینید خط افق رو کاملا قفل میکنم، میام قفل شو و در جای درستش قرار بگیره و این اتفاق میفته. این در واقع مزیت های این نرم افزار نسبت به نرم افزار کاتالیز بروز هست که خدمتون گفتم. هم میتونید اسموتنسش رو کم کنید که یه جوری در واقع دست خودتون باشه زیاد یا کمش کنید، و هم از اونور هوریزونتال لوک دارید، هم یک گزینه خیلی مهم، آقا کاتالیز بروز رو حتما باید به صورت جداگونه در واقع فایل رو توش لود کنید، بعد ازش خروجی بگیرید و خروجی رو تو نرم افزارتون استفاده کنید. اما توی جایروفلو این اتفاق نمیفته، شما میتونید توی داوینچی این کارو انجام بدید. احتمالاً چند وقت دیگه برای پریمیر هم خواهد اومد ادامهش. این دفعه همون سناریوه، منتها لنزمون شد 85، فکر کنم ابتدای ویدیو گفتم 80، لنزمون 85 سونیه، جی مستر نه خود سونی، و قراره همون سناریو انجام بدید. دقت کنید هرچی فاصله کانونی بیشتر میشه قطعا یک کراپی بعد از لرزش گیری ما خواهیم داشت. دقت کنید سوژه‌تون همیشه داخل کاد باشه و یه حاشیه امنیتی براش درست کنید که کراپ نشه. حتی این فاصله هم برای 85 زیاده، ولی من میخوام اغراق‌آمیزتری حالت رو تصویر بگیرم تا برای شما مشخص باشه. بریم میگم که استابلایزر استفاده نکنید، به جایش تصویر رو دست بگیرید بعد برید استابلایز کنید. خیلی از جاها هست ما محدودیت حرکتی داریم یا گیمبال بردن اصلا قدغنه، میتونید رو دست فیلم بگیرید بعدن با این روش استابلایزش کنید. پس این جایگزین گیمبال نیست، به هر حال گیمبال داره به صورت مکانیکی رول رو حذف میکنه یا تیلتش در واقع پنشو پن و تیلت رو به خواسته شما انجام میده، پس خیلی اون تحت کنترل تره. متو وقتی رو دست دارید یا هند هل دارید فیلم بگیرید ممکنه رول بخوره، ممکنه پم بخوره، ممکنه تیلت بخوره یا ترکیبی از اینا. پس این جایگزین استابلایزر مکانیکی نیست. مرسی از نگار که اومد امروز کمکم کرد با هم دوید، و مرسی از تصویربردار، مرسی علی جان لطف کردی، شمت گرم.